در این کارخانه صیقل سنگ لاجورد کار نسبت به سالهای پیش خیلی کمتر شده. علت آن ممنوعیتی است که سال گذشته حکومت بالای استخراج غیر قانونی سنگ‌های قیمتی وضع کرد. محمد اکبر مالک این کارخانه و یکی از فروشنده‌های لاجورد در افغانستان است. بازار کار او سرد شده و این پارچه‌های سنگ لاجورد برایش ارزش بیشتر از سنگ معمولی ندارند. سرمایه‌مون گم شد دیگه، مکمل این زندگیمون برباد شد به خاطر این لاجورد. یک آدم که یک چیز را قاچاق اعلان کنه، قاچاق تو میخری سرمایه دهی نمیپردازی. مثلا سرمایه دهی نمیندازی، ما همین مشکلات که باور به خدا بکو دیگه، ما از این سرمایه را که مکمل دمی بند کردیم دیگه اینا نخورده میشه، نه جای برده میشه، نه هیچ کاری دیگه نمیشه تا که خارجی نخرن. وقتی که خارجی بخرن ما مشکلاتمون عمل میشه، هر کاری که بویی به ما دیگه مهیا میشه، به دولت هم نفش میرسه. به شمول لاجورد منابع ارزشمندی که در دل کوههای افغانستان پنهانند بین 1 تریلیون تا 3 تریلیون دلار ارزش دارند. یک گزارش تهیه شده توسط سازمان به نام گلوبال ویتنس نشان می‌دهد که شورشیان و جنگسالاران با استخراج غیر قانونی سنگ‌های قیمتی میلیون‌ها دلار سود به دست می‌آورند. استیون کارتر در گلوبال ویتنس محقق است. معادن در اختیار گروه‌های مسلح غیر مسئول هستند و این گروه‌ها از این مدرک سود می‌برند. آنها شامل گروه‌های مختلف می‌شوند: گروه‌هایی که آزادانه فعالیت می‌کنند، گروه‌هایی که بخشی از حکومت هستند، گروه‌هایی که ظاهراً دولت آنها را مسلح ساخته و گروه طالبان. از سال 2014 تا به حال حداقل 12500 تن لاجورد از معادن افغانستان استخراج شده که ارزش آن به 200 میلیون دلار میرسد. حکومت افغانستان از این بابت چیز نزدیک به 30 میلیون دلار پول را که باید مالیه میگرفت از دست داده است.